برای من طبیعتگرد قرقیزستان قطعاً جز تاپ تیری طبیعت‌های فوق‌العاده‌ای که دیدم. یعنی این همه این ور اون ور و اینا واقعا جز ستای اوله. ببین اصلا شک نکن. یعنی یه تصویر یه وقتایی وسط سفر قرقیزستان داریم ما توی دریاچه‌ای، تصور کن دشت سبز، یه دریاچه فیروزه‌ای، بعد یه مثل حالت یورت عشایر، یه قابی داره. گاهی اوقات من بیدار میشم میبینم که توی چمن، بعد این اسبا میان از این جلو میرن اونوری دریاچه فیروزه‌ای. مثال میزنم این قابو با خواب. یعنی به نظرم خیلی وقتا خواب‌هایی که می‌بینیم مثلا توی یه جای ماورایی غیر زمینیم، اون تصویر تو قرقیزستانه. خیلیه تو بگی آمدی. آره خیلیه. به نظرم رسید که بهت بگم قصه این سفر رو بعد و ضبطش کنیم، سیوش کنیم، برای اینکه یه راهنمای سفری هم بشه. یه وقت خواست کسی سفر بره فکر میکنم که دوباره همه هی بهت زنگ نمیزنن. آقا دیرشو برام توضیح میدی. آره به لطف تو، عزیزه دلم. من دوست دارم سعی کنم آدما رو راهنمایی کنم و خیلی وقتا دیگه فرصت نمیکنم و اینا. آره این دیگه تا همیشه آدما میتونن این فیلمتو ببینن و آره باش. خب قرقیزستان یه کشوری در منطقه شوروی سابق، خوشبختانه دیگه ویزا الان در واقع فرودگاهی شده. قبلا یه پروسه حالا سخت نبود ولی چقدر الان ویزاش؟ ویزاش الان $50 هنوز همچنان اگه تغییر نکرده باشه. امروز 3 خرداد 404 اون تاریخش هم بگم. آره خرداد 404 ویزاش $50 که فرودگاهی هم هست. کافیه شما با پرواز راهیش بشین. پروازش هم اینجوریه که یه وقتایی از سال پروازهای مستقیم میذارن گاهن از مشهد، ولی الان در حال حاضر متاسفانه تنها راهش، یعنی بهترین راهش فلای دبیه. یه پرواز مثلا 50 خورده‌ای میشه پیدا کرد احتمالا، که شما چند ساعتی دبی و یه راست میری به پایتخت این کشور بیشکک. اینم اول سفری بگم که این سفر برای اینکه با این عدد پرواز شاید برای خیلی به صرفه نباشه، قابلیت اینه داره که شما از اونجا ادامه سفر بدین، یه سفر زمینی 4-5 ساعته و به راحتی برسین به آلماتی، پایتخت قزاقستان. زمینی یا هوایی؟ نه 4-5 ساعت زمینی با ماشین. آره قزاقستان چه جذاب. خب و چیز کنید و اینکه دو کشوره در واقع سفر بکنید و از قزاقستان اون موقعش میشه با پرواز مستقیم قشمیر برگردید. اوه چه جذاب شد. آره این کار جذاب به خاطر شرایط بلیط و این داستانه هزینه ها میتونه یه ذره به صرفه تر بکنه این داستان. رفت با فلای دبی برگشت با قشمیر مستقیم. خستم هستی راحت. آره مستقیما برگردید. چه خوب شد. ولی خب حالا قزاقستان خودش کشور مفصلیه، ما داستان قرقیزستانه. ببین قرقیزستان شروع سفرمون به بیشکک، پایتختی که خیلی عمر زیادی از این شهر نمیگذره. شهر قدیمی نیست که بخوام بگم بری توی بافت قدیمی این شهر و کوچه پس کوچه های قدیمی و همون کار باحالی که توی همه جا دوست داریم انجام بدیم خیلی شاید اونجوری نباشه، ولی از طرفی دقیقاً یک مثال واضح از این کشورهای، از شهر پایتخت‌های کشورهای استانه. کشورهای استان منظورم ترکمنستان و قرقیزستان و قزاقستان و تاجیکستان و ازبکستان و اینا. عمدتاً پایتختاشون اینجوریان، یک شهرهای خیلی دلباز، خیلی بزرگ، برعکس پایتخت‌های دیگه ترافیک خیلی نمی‌بینی، خیابون‌های خیلی پهن، درخت کاری شده، سرسبز. آره مدرن. آره به اندازه آلماتی نه. آلماتی تو تمام این کشورهای استان به غیر از حالا مغولستان من نرفتم، ولی به غیر از اون آلماتی فکر میکنم که مدرن ترینشونه، ولی بیشکک هم فرق نمیکنه. یه شهر خیلی با حال هوای زنده و خیلی دلبازه و پر از پارکای درختکاری شده و چه باحال. و آره خیلی از این بابت جذابه. اما خب به روال باز همیشگی سفرها ما به محض اینکه میرسیم بیشکک
دو تا چیز برای من مهمه. چه ساعتی میرسیم حالا تو این پرواز که الان هست؟ این پرواز روتین پرواز 4:30 صبحه. 4:30 صبح میرسیم بیشکک. آره که خب مسلما چون بچه‌ها میخوام خسته نباشن هتل رو از قبل براشون گرفتم که همون 4:30 صبح بتونن در واقع چکین بکنن، یه صبحانه بخورن و عملا یه چند ساعتی بخوابن تا دمدمای ظهر. دمدمای ظهر کار مهم ما شروع میشه. خب چه کار؟ اولیش غذاست دیگه مسلما. شروع سفر ما معمولاً با یه ناهاره توی یه مجموعه رستوران‌های محلی به اسم نبات، همون نبات خودمون. چه جالب، یعنی تو مپ سرچ کنیم میاد؟ آره. البته اونا میگن ناوات بهش ولی همون نبات در واقع. نبات محلی. زبانشون چیه؟ ببین قرقیزا زبانشون یه ترکیبه. اولاً که زبان رسمی خب روسیه. یعنی شما قرقیزی نمیبینید که روسی بلد نباشه، فرق نمیکنه. تاجیک و ازبک هم همینن. و حروف الفبایی در واقع سیریلیک روسی استفاده میشه، اما زبان یه زبان ترکیب با ترکی شده. یعنی زبان یه ترکیب با ترکی. کسی که ترک زبان باشه فکر کنم یه 40-50% کارش اونجا راه میفته. ولی زبان لغات فارسی توش زیاد داره، در واقع از تاجیک گرفته شده، روسی داره و ترکی داره. یک زبان ترکیب قرقیزیه. تا ظهر خوابیدیم و رفتیم رستوران محلی نبات و رستوران محلی و تایم بعد از ظهر ما میذاریم برای یه بازار محلی به اسم بازار اوش. و خب اولین چیزیه که تو میتونی به نظر من حال و هوای چیزو بگیری دیگه، حال و هوای رسم و رسوم یک کشور قرقیزستان و خانمای قرقیزی که گاهن روسری دارن، پیراهنای بلند دارن و این بازار پر از مخصوصا اینکه شیرینیجات براشون خیلی مهمه. کلا کشورهای شوروی سابق خیلی عشق بیسکویت و مربا و نمیدونم شیرکشمش و برگ زردالو اینا خیلی به فرهنگ ما هم شبیه. پر از این داستاناست. یه بخشی که یه ذره میری کم کم جذاب میشه بخش لبنیاته که خب عملا تو این بخش از کره زمین با کیفیت ترین و بهترین لبنیات دنیا رو داره و تو حالا میرسیم بهش. آره اونو تو شهر نمیتونی پیدا بکنی. ولی یه ذره اون ورتر که سرچ بکنی که بخش جذاب تری میشه تو این در واقع بخش بازار گوشت اسب این کشور تو همون بازاره. آره این کشور رستوران ناوات قبلا احتمالاً بچه‌ها چند ساعت قبلش تجربه کردن ولی اونجا گوشت اسب رو تجربه کردن. گوشت اسب توی غذایی دارن به اسم بشبارماق، به ترکی احتمالاً ترکا معنیش متوجه میشن. بشبارماق به ترکی به معنی 5 انگشت، البته ربطی به غذا نداره و نحوه خوردنش چون احتمالاً تو ذهن بعضی این میاد، ولی احتمالاً آره این غذای گوشت اسب رو تست کردن. اینجوری هم نیست، اینم بگم که فکر کنی روتین غذایی گوشت اسب، یعنی میری دیگه برای ماکارونی تو برای استیک تو برای همه چیز گوشت اسب استفاده میکنی. نه، چون اون درسته رایجه تو این کشور خوردن گوشت اسب، ولی اینجوری هم نیست که دیگه گوشت گرونیه. گوشت گرونیه و خیلی خاصه. یعنی کنار یه غذای پلویی انقدری که گوشت مثلا گوسفند و اینا داره، یه تیکه احتمالاً از گوشت اسب هم کنارش بذارن. بازار پر هیاهو و زنده‌ای، خیلی میوه‌های با کیفیتی دارن، خیلی لبنیات با کیفیتی دارن. یه بخشش که تو نگاه اول یه ذره احتمالاً عجیب غریب باشه، یه نمیدونم اسمشو من خیلی تخصص ندارم، مخدر میگن چی میگن، یه نوع در واقع گیاهی دارن، از یه گیاهی میگیرن، یه مخدری که آزاده تو این کشور و تو بازار یهو میری میبینی یه دونه‌های مثل شادونه تو بسته‌های شیشه‌های انقدی تا شیشه‌های بزرگ، هم لباشون اینجوریه چون آره شبیه اون ناسی که تو کشورهای آسیا شرقی اینا از زیر لبشون هست تا تو این کشور خلاصه خیلی رایجه و آزادانه هم به فروش میرسه، چیز غیر قانونی آره نیست. یه چجوریشون میکنه؟ خوشحالشون میکنه یا یواششون؟ خودشون میگن که یه ذره هایو با انرژیشون میکنه و اینا. من بار اول رسیده بودم اونجا، دو تا از دوستای قدیمی بودم همراهمون بودن، چند نفری همسفرهای قدیمیم، رفتیم یه راست بازار. منم کنجکاو و همین پروازی هم که گفتم با همین فرمت تصور کن، ما عصرش راه افتاده بودیم، یعنی روز قبلش راه افتاده بودیم ساعت 3 بعد از ظهر کانکشن، بعد تا صبح بیدار 4 صبح رسیده بودیم و طبق روالم چون تازه اون کشور رفته بودیم من دیگه نخوابیده بودم، یعنی بدو دنبال می‌بودم که کجا بریم و چه کار بکنیم و اینا. فکر کنم ما ظهر رسیدیم بازار و ناهارم نخوردم.
منم کنجکاو گفتم که خب این چیه؟ یارو گفتش که بذار زیر زبونت مثلا اینجوری، فقط خیلی هم مثلا طولانی نذار و اینکه خیلی هم توضیح نداد که 3 تا 4 تا دونه باید بذاری. منم اینجوری ریختم، تقریبا نمیدونستی چیه. آره میشه تجربهش می‌کردی. ببین منم اینجوری ریختم و گذاشتم زیر زبونم و اینا. حالا پول بچه‌ها هم دست من، اینجا تو کیفم پول گذاشته بودم و اینا. یه همسفری داریم، همسفر پایمون دیدیش سیما خانم داشت از اون ور رد میشد. بعد فقط بهش یه لحظه آخرین لحظه گفتم سیما خانم پول دارم اینجا. رفتم. وای. آره. یعنی چشامو فقط وا کردم دیدم که یه تیکه کشک شور گذاشته بودن تو دهنم که فشارم بیاد بالا. آره شروع خلاصه من سفرم به قرقیزستان اولین بار خیلی طوفانی بود. ولی به هر حال که آره نمیدونم چی کار میکنه، ولی منی که نخوابیده بودم و خیلی تجربه این داستانا ندارم و اینا رو که چپه کرد دیگه. آره جالبه و اینکه تو این کشور آزاده کاملا. چه جالب. آره یه بارم حالا یه نکته این وسط بگیم برای سفرها، چون آدم واقعا نمیدونه قانون این کشورها چیه چه جوریه. آره. توی سفری به بچه‌ها یه دونه انقدی از آقا گرفتم به بچه‌ها بعدا نشون بدم این چیه و اینا. تو کیفم جا مونده بود و لحظه ورود به قزاقستان یهو یادم افتاد. و خوشبختانه قبل از موعد، حالا نمیدونم اصلا، ولی یهو میبینی که دو تا کشوری که فکر میکنی عین همن و همسایه‌ن، یهو میبینی که اون تو اون کشور غیر قانونی و چه داستانی میشه. آره ولی به هر حال روز اول ما عملا اینجوری توی بازار آره توی بازار سپری میشه و فردا صبحش ما ماشینمون دیگه حی حاضره. ماشینای قرقیزستان هم چون خیلی زیرساختای خوبی توی گردشگری داره، توی این 4-5 سال گذشته که من شروع کردم سفر میکنم اونجا میبینم سرعت رشدشو که اینجوری. یعنی ما 5 سال پیش ماشینا خیلی مشخصن، یه ماشین اسپرینتر بنز هست، همه گردشگرا با اونا جابجا میشن. ولی سال اول یادمه که مثلا چیزی به اسم بین راهی و امکانات و اینا نبود، ولی تو این 4-5 سال چقدر حرفه‌ای اومدن یه بین راهیای خیلی شیک و تمیز و مرتب زدن، جاده‌های خیلی خوبی در واقع ساختن. مهدی چون ببخشید واسه صحبت، چون قراره این فیلم یه سورس بشه برای آدما که بیان ببینن، من فکر کنم خوب باشه که بگی که یه سری از این اطلاعاتی که همیشه به هممون دادی و به همه میدی بدون چیزی که آره اینو اشاره کن بهش که اینا رو همه اطلاعات ها رو که لازم نوشتنه، یعنی مثل شماره تلفن، مثل کانکشن توی کپشن میشه. آره من اگه بخواین مثلا یه کارگزار اصلا میذارم تو کپشن میشه کارگزار رو گذاشت. کسیه که من هیچ چیزی تعارفی از این قضیه ندارم. یه آقای جوونیه که من باش چند سری کار کردم، خیلی مطمئنه اگر کسی بخواد چه انفرادی چه گروهی سفر بکنه به این کشور میتونه از این آقا کمک بگیره، راهنمایی بگیره. آره مرسی. و اینجور خدمات رو بده، چون بعضی از مسیرها که حالا جلوتر میریم عملا غیر ممکنه که آدم بخواد فکر کنه خودش میتونه تنهایی سوار ماشین بشه و مثلا ماشین محلی پیدا کنه. اینا نه، خیلی جا کوهستانی غیر ممکنه و باید از یه سری خدمات اینجوری استفاده بشه. من این چند وقته که تو فکر قرقیزستانم دارم از آدما میپرسم، یه سایت hitchwiki.net توش خوندم که یه پسری نوشته بود من 2 هفته منتظر بودم تا تو یک جاده هیچ هایک کنم و هیچکی سوارم نمیکرد و برای خودم جالب بود که مگه میشه هیچ هایک 1 هفته 2 هفته طول بکشه. آره یه سری کشورها تو فرنگیش نیست. حتی بعضی از کشورها تو لب جاده وای میسی که این آقا هم باید قطعا این کارو میکرد، از دیگه اسمشو هیچ هایک نمیشه گذاشت. بعضی از کشورها لب جاده وای میسن، عرفه که یه پول دستشون میگیرن، یعنی که آقا من میخوام پول بدم چون اصلا سوارت نمیکنن. یعنی فرض رو میذارن اوکی این فکر کرده میخواد مجانی سوار شه، حالا فارغ از این که اصلا پشت دلیل هیچ هایک میدونیم مجانی سواری نیست. ولی به هر حال خیلی تو فرهنگ کشورها این هست که وقتی میخوای بشینی باید پول دستت بگیری که اصلا سوارت بکنن. چقدر جالب شد. بعداً یه فیلم بسازیم راجع به هیچ هایک هم صحبت کنیم، چون نظر خیلی جالبی میشه راجعش داد. دیدگاهامون فکر کنم خیلی شبیه همه. آره یه مقوله جذابه که میتونه خطرناک هم باشه. آره واقعا. حالا بگذاریم بعد از اینکه روز اول حالا هوای اون گوشت اسب و عصر هم که میریم تو بازار رو روز اول روز اول اینجوری تمام میشه. ما چون پایتخت همونجوری که گفتم خیلی جای بازدید و گشت تاریخی یا حالا هر چیز دیگه ای نداره، صرفا یه عملا نیمه روز اونجا سپری میکنیم و راه میافتیم از اونجا به سمت اولین مقصدمون. خب یعنی فردا صبحش که بیدار میشیم میریم به سمت بعد صبحونه اولین مقصد. کجا؟ طبق برنامه‌ریزی من مقصدی که خب برام جذابه یک دریاچه خیلی بزرگیه به اسم ایسیک کول. ایسیک کول. آره
کول به زبون خودشون البته با لهجه میگن کول احتمالاً ترکا، ولی به معنی آب گرمه، یه دریاچه آب گرمه. البته آب گرم نیست ولی به نسبت دریاچه‌های اون منطقه که اکثرا تو ارتفاع و آب خیلی سردی ان آب گرمیه. خب قرقیزستان ما میدونیم که جزو معدود کشورهایی که به آبهای آزاد راه نداره، یعنی دریایی نداره و از طرفی هم قزاقستان هم یه وسعت خیلی زیادی داره تو اون منطقه و تو دریای خزر قسمت شمالش خیلی راه زیاده. بنابراین خیلی از مردم این کشور یا کشورهای همسایه نزدیکترین آبی که میتونن ببینن، حس دریا و دریاچه داشته باشن، این منطقه است. ایسیکوله. آره ایسیکوله. بنابراین چیز میکنن، بنابراین محل تفریحگاه خیلی از اون آره مردم محلیه که میان به این منطقه. منتها طبق روال همیشگی حالا سفرهام که من دنبال جای بکرتر و خلوت‌تریم اینا، منزل جنوبی این دریاچه رو انتخاب میکنم. معمولا محلی‌ها زل شمالیش میرن، منزل جنوبی این دریاچه رو انتخاب میکنم که ما یک تقریباً نصف روزی راه داریم برای اینکه برسیم به اونجا. آره ما یک نصف روزی عملا راه داریم، منتها چون یه تیکه نمیخوایم رانندگی کنیم و بین راه میخوایم توقف داشته باشیم و اینا، بنابراین توقف‌های بین راه خواهیم داشت. ما اولین توقفمون یک برج تاریخی، برج بروناست. برج برونا یک منطقه تاریخی، یک بخشی از مسیر راه ابریشم بوده این منطقه و یک برج تاریخی با قصه ها و افسانه های مختلف، برجی که احتمالاً برای دیدبانی بوده، ولی خب معمولاً ما آدم عاشق ساخت قصه و افسانه این براش. قصه این برج برمیگرده به یک پادشاهی که میگن پیش بینی میکنن وقتی که دخترش به دنیا میاد که دختر تو میمیره و اگه به دنیا بیاد میمیره، میکشنش در واقع. و این پادشاه این برج برنا رو میسازه و دخترش رو تمام عمر بالای اون برج برای اینکه از گزند اتفاقات در امان باشه زندانی میکنه و نهایتا میگن اون مأموری که مسئول بردن غذا بوده در واقع به این دختر، سم توی میوه میریزه و این دختر رو میکشه. حالا چرا؟ فقط کرم داشته این افسانه رو رمانتیک بکنه احتمالاً. حالا من بهش پیشنهاد ازدواج دختر گفت نه من که نمیتونم بیام پایین. خب است. آره خلاص از این قصه ها افسانه ها راجع به برج برنا میگن و ما برج برنا رو میبینیم، یک شهری بین راه توقف میکنیم، یکی از جذابترین اتفاقا روستای مانند کوچیکه. بعدش این که چیز میکنن، ما اونجا تو اون شهر یه خونه در واقع خانومیه که توی خونش رو حالت چیز کرده، رستوران مانندی که کرده که گذری ها بیان داخل خونه این بشینن و دستپخت غذای محلی بخورن که خیلی جذابه، چون درسته حالت رستوران میریم ولی دقیقاً تو خونه خانومیم، عکس پدر شوهر و مادر شوهر و عمه خدیجه و عمه ملیحه و اینا در دیوار اتاقه و یه میز آنچنانی و خب خیلی جذابه. ما ناهارمون رو اینجوری میخوریم با دیدن حالا اون برج و اینها. عملاً دیگه غروب میرسیم به اقامتگاهمون در ضلع جنوبی ایسیکول. پس غروب ما میرسیم به ایسیکول که دیگه اونجا چکین و میمونیم. آره. اقامتگاه ایسیکول چه شکلیه؟ اقامتگاهیه یا هتلیه یا ببین چون میدونم یه سری چیزاش فرق داره میپرسم. آره. کدوم اون؟ نه سلیقه منو دیگه میدونی. من تو پایتخت به حال اول سفر استراحت لازم داریم. پایتخت همیشه اینجوریه که اقامت‌های هتلیه. خیلی هم اتفاقا این کشورها هتل‌های استاندارد و خوب و تمیز و مرتبی دارن، مثل کشورهای چون آفریقایی نیست خیلی سخت بشه هتل پیدا کردن. ولی دیگه وقتی از اونجا خارج میشیم دیگه هتل معنی نداره. ما قراره که تو طبیعت باشیم، طبیعت رو لمس کنیم و یه فرقی با خونمون داشته باشه دیگه. با یه هتل توی مثلا چه میدونم پاریس و استانبول، حالا منظورم مرکز شهرشه، باید داشته باشه دیگه. نه اقامت ما اونجا یکی از اقامت‌های جذاب مورد علاقمه. اسمش هم میگم اتفاقا اقامتی که انتخاب میکنم همیشه اسمش رویال اپریکات. رویال اپریکات. آره از اپریکات مشخصه که اونجا بهشت زردآلوئه، یعنی یه باغ بزرگ زردآلوئه. قطعا اولین توصیه که به بچه‌ها میکنم اینه که اوکی حالا به صاحب باغ رحم نمی‌کنید، به شکم خودتون رحم کنید، چون تو نمیدونی طعم این زردآلوها
و اون حال و هوا و اون چون حیات این اقامتگاه وصل به دریاچه سیکول، یعنی تو کافیه از اتاق یکی کلبه دوبلکس چوبی خیلی خوشگل کافیه بیای پایین و به چی داری فکر می‌کنی؟ آره این مشکلاتی که همیشه اونجا با زردالو پیش میاد یاد اون دارم میافتم، خاطراتی که دیگه نمیشه خلاص. آره واقعا زیاد بخورن فرداش گشت کنسله. آره بعد تو تصور کن از این میای پایین، از یه باغ زردالو میگذری که خدا میدونه چقدر زردالو میخوری و میرسی به حیات. حیات چیه؟ دریاچه سیکول، یکی از بزرگترین دریاچه‌های اون منطقه، در واقع دریاست عملاً انقدر بزرگه. بعد ما اقامتگاهمون یه سری کاتجاست، یه سری خونه‌های چوبیه، هر خونه 3 تا اتاق مجزا داره، در واقع 3 خواب داره و یه نشیمن مفصل و آشپزخونه و اینا هم داره که معمولا با بچه‌ها حتما برای خودمون یه وعده املت ایرانی اونجا ما برپا می‌کنیم. یا یادم یه سالی دوستم سپهر یه آشپز خیلی معروفه، سپهر سرلک، حتما خیلی میشناسنش، یه آشپز خیلی معروفه که و جذاب که سپهر برای ما یه سال اونجا همسفرم بود، ترکون برای ما، اصلا نمیدونید چه غذای اونجا برپا کرد دیگه، اصلا نگم برات، با امکانات اون روستا که اصلا هیچی مواد خام نمیتونستیم تازه پیدا بکنیم. ولی به هر حال آره اقامتگاهمون یه در واقع خونه‌های 3 خوابه است، کلبه‌های تمام چوبی با تراس خیلی جذابی که بچه‌ها اونجا قراره 2 شب اقامت کنن و دیدنی‌های اون منطقه رو ببینیم. بریم روز سوم. آره ما روزی که میرسیم دیگه عملاً چیز نیست دیگه، ما عملاً میرسیم اونجا. آره بچه‌ها خستن و خیلی دیگه کار خاصی نداریم. روز بعد یه روز جذابه، روز بسیار جذابیه که ما حالا متناسب با شرایط هوا و اینا که البته هوا همیشه عالیه اونجا چون وسط تابستون میریم و های سیزن اونجاست و بهترین فصل اونجاست، ما یه منطقه کوهستانی خیلی زیبا رو باید بازدید بکنیم بعد به اسم بارسکون. بارسکون یه منطقه‌ایه که بخوام تصویر بدم که بچه‌ها بدونن چی به چیه، این جنگل‌های سوزنی شکل کانادایی و اسکاندیناوی تصور کن، فوق‌العاده است. یه آبشار خیلی زیباست، پایینش هم یه سری عشایرن که هم خودشون زندگی میکنن هم گاهن خدماتی به توریست و مسافر میدن. ما میریم توی اون منطقه یه هایکینگ خیلی لایت، مثلا نیم ساعته 1 ساعته میکنیم تا پای آبشار، چای و نمیدونم دیگه چیزای سنتی نگم برات دیگه، از مثلا روغن حیوانی و نمیدونم این داستانا بموند که دیگه اونجا شیر اسبم پیدا میشه، بهش میگن کیمیز. حالا جلوتر راجبش توضیح میدم مثلا داستانشو، ولی به هر حال کیمیز. آره شیر و اسب و بعد اینکه میدوشن چون چربی خیلی زیادی داره و ماندگاری کم، یه فراوریش میکنن و تبدیل به یه چیزی میشه به اسم کیمیز، در واقع یه چیز شبیه دوغ میشه که یه محصول خیلی مهمیه. و کنار اون داستان هایک و اون ناهاری که اونجا میخوریم و اینها، یک سنت دیرینه‌ای دارن غذا. قبل این سنت ها این سالو پرسم ببخشید، چقدر هایکینگ داریم؟ هایکینگ خیلی تفریحیه، یعنی یه مثلا آره یه مثلا نیم ساعت هر کی دوست داره که اصلا تو محوطه میمونه، کسی هم دوست داره یه هایکینگ نیم ساعته میاد تا یه آبشار میبینه و میاد پایین دسته. آره خیلی هایک جدی نیست. خیلی وقتا بچه‌ها اونقدر اون فضا زیباست که اصلا نمیرن. فضا اونقدر زیباست که آقای یوری گاگارین اونجا تفرجگاهش بوده، یعنی میومده به عنوان اولین فضانورد دنیا میومده اونجا و یه مجسمه یادبودی هم اونجا براش در واقع ساختن. رفتیم به سراغ اون یه سنتی که گفت یه رسم سنتی دارن که در کنار مثلا این سفر رو وقتی که پروموت میکنم میگم سرزمین اسب و عقاب. این سرزمین فهمیدم چیه. این سرزمین اسب و سرزمین عقاب. عقاب هایی که چه بخوایم چه نخوایم مثل خیلی از فرهنگ‌ها میتونیم خیلی بهش سختگیرانه نگاه کنیم که به هر حال داستان سوء استفاده انسان از حیات وحشه، ولی توی همه سنت‌ها و فرهنگ‌ها بخشیش هست. ما هم که صرفاً یک مشاهده‌گریم و می‌بینیم که اینها سالیان سال چجوری و هنوز چجوری با عقاب در واقع شکار میکنن. اینا عقاب‌ها رو از کوچیکی در واقع
پرورش میدن. خب مسلما دیگه مثل قدیم نیست این رسم، ولی ممنوعیت هم چون کشور نداره و انجام میدن و یه چند سالی در واقع توی اوج قدرت این عقاب ازش استفاده میکنن برای شکار. شکار چی؟ آره سوال عجیب و جالبیه ولی اول اینکه به صورت یک رسم مسابقه اصلا الان انجام میشه و برای اینکه حالا شکاری هم نشه صرفا با پوست مصنوعی هم این کارو میکنن. یعنی اون عقاب آموزش دیده یک مثلا پوست نمیدونم در واقع مصنوعی یا حالا خشک شده خرگوشی رو که به سرعت دارن میکشنش میاد و با مهارت خاصی شکار میکنه، ولی در واقعیت شکار بوده واقعا این داستان، شکار خرگوش، روباه، حتی گرگ که توسط این عقاب هزیم الجثه که تا زمانی که این حرف منو باور نمی‌کنی که این گرگ خیلی گنده است مهدی. وقتی که این عقابو دستت بگیری و یه دستی اینجوری نتونی نگهش داری آره گاهن مثلا بچه‌ها بعضیاشون واقعا مجبورن اینجوری کمک بگیرن از دستشون که بتونن این عقاب رو برای یه عکسی مثلا تو دستشون نگه دارن. اینا میشه دستت به اینا یه عقابی که همین دارم میگم، عقابی که از بچگی پرورش دادن در واقع آموزش دیده و این عقاب برای ما صرفا نمایش این سنتشون رو نشون میدن و برای اینکه خب قضیه دیگه حالا شکاری اتفاق نیفته صرفا با یه تیکه معمولا پوست مصنوعی ولی عین داستان رو عقاب رو رهاسازی میکنن. عقاب میره روی کوهستان و از اون بالا کافیه این مربی این عقاب که بهش میگن براقچی یه سوت میزنه و هورکوچی بهش میگن، یه سوت میزنه و این عقاب تو نمیدونی با چه سرعتی و چه مهارتی میاد روی زمین و این پوستی که این آقا داره خودش به سرعت در واقع تمرین میده این عقاب باهاش بازی میکنه، خودشون معتقدن اینو رو زمین چجوری میگیره و چنگالاشو فرو میکنه توش. یک اتفاق عجیبیه، یعنی اینکه یک سنت دیرینه نمیدونم چندین صد ساله رو آدم اونجا به چشم میبینه براش اجرا میکنن، یه اتفاق خیلی عجیبه. بعد اصلا تو مغز من قفلش اینه که عقابه کاملا آزاده، یعنی میتونه پرواز کنه هر جا آره عقاب رها نه عقاب وقتی که پیش این آقاست برای اینکه یه وقت آسیب به کسی نزنه معمولا یه کلایی میذارن سر این که چشاشو بگیره. آره ولی نه عقاب آزاده، عقاب رها میکنه میره پای کوه و با اون سوته برمیگرده. آره عقاب یه جوری انتخاب خود عقابه شده، حالا یه دیگه عادت شده براش دیگه، ولی خب رهاسازیش میکنن. عقاب رو از سن بچگی آموزش میدن، یک نمیدونم چند سال ولی یکی مثلا چند سالی ازش این استفاده رو میکنن و بعدش دیگه رهاش میکنن تو طبیعت که اون عقاب بره برای ادامه زندگیش و در واقع بازم یه جوجه و عقاب دیگر رو اینجوری تربیت میکنن. چقدر جالب، قشنگ همزیستیه. نمیدونم این حسو به من میده، حالا تخصص ندارم. آره میگم خیلی نظری راجع به این ماجرا منم نمیتونم بدم که اصلا مسلما خودم به عنوان یه حافظ محیط زیست خیلی برام خوشایندم نیستش، ولی به فرهنگ این در واقع مردم و چیزی که در تاریخ و سالیان سالم ازش استفاده کردن دیدنم حالا خورده ای نمیتونم بگیرم. میگم من همیشه میگم یه مشاهده گریم که میریم میبینیم. آره. و خیلی عجیبه، تیراندازای خیلی خوبی هم که روی اسب این کارو میکنن و معمولا ما حالا ساعتی وقت میذاریم که ازشون یاد بگیریم. تیر و کمانو یه سری چیزای اینجوری که دارن رو تجربه میکنیم. اینا همه تو همین روز سومه. آره ما معمولا یه صبح تا ظهر این کار رو انجام میدیم و بعد میایم بعد از ظهرم تایم خالی مونه که از اون ساحل دریای ایسیکول و زردالوهایی که منتظرمونن استفاده کنیم. یه سوالی اینجا گفتی که این عقابا هم که میبینیم و سنتشون، بعد من هر از گاهی سوالای فنی خود پکیج هم مثلا میپرسم که برام جا بیفته. گفتی شکار تیر و کمان هم تمرین میکنید، بعد اونجا مسافر میتونه سوار اسب شه و نه من یه خیلی از جاها شدنیه. حالا پیش معمولا این آقای بروکچی که خیلی اسب نیست چون میریم جای دشت بازی انجامش بدیم و اینا، ولی مثلا منطقه بارسکون و جاهای دیگه اسب همیشه تو این کشور هست همه جا، ولی و میتونه هر کی بخواد، ولی خود من ولی خود من اینجوری هم که بچه‌ها این کارو نکنید تا به بهترین پوینت ممکن و جاش هست به موقعش این داستان. خب بسیار چون به نظرم جایی که پیش میریم توی این سفر و جلوتر میرسیم یکی از میگم بهشتای دنیاست و اگر کسی قراره اسطوری تجربه کنه فکر کنم اونجا
بهترین جاشه. من یه سوالی، ناهار و شاما کلا توی این پکیجی که ما به غیر از اون مثلا 2 روزی که توی پایتختیم که البته همون ناهار نابات هم همیشه بچه‌ها مهمون گروه هستن، ولی به غیر از در واقع یه شام اون روز اول و یه مثلا شامی که روز آخر برگردن توی پایتخت، تمام برنامه رو بچه‌ها مهمون گروه هستن. یعنی حدوداً چقدر در میاد براشون اون چیزی که خودشون بخوان خرج کنن؟ سوالی که اسمش یه مسافر بپرسه. 2 یا 3 وعده غذا چیزی که در واقع اجباری وجود داره، ولی اینکه کسی بخواد برای خودش دیگه هیچ چه میدونم هر وعده کنار غذاش چیزی بخره. یا توی این روز سوم ناهار و شامشو تو همون محلیاییم. آره تو همون محلی، تو همون منطقه بارسخون اونجاییم. شام اقامت گاه همین چیزی که گفتم رویال اپریکات، نزدیکش یه دونه در واقع یورت رستوران سنتیه، نزدیکش که میگم مثلا اونور خیابونه، البته تو طبیعتیم ولی اونور جاده جایی هستش. ما معمولا برای شام رو در واقع اونجا میریم، برامون سرو میشه. چقدر جذاب. بریم سراغ روز 4. خب روز 4 ما یه روز جاده‌ای خواهیم داشت و میگم اول صحبتمون اصلا با اونجا شروع کردیم، جایی که خودم براش اصلا منتظرم، هیجان دارم بهش برسیم همیشه و یکی از زیباترین لوکیشن های طبیعی دنیاست، طبیعت دنیاست که تا حالا رفتم. ما تا ارتفاع 2000 خورده‌ای در واقع قراره بالا بریم با ماشین از یک جاده، حالا یه بخش شهری و بعدش دیگه نهایتاً از یه جای جاده خاکی آفرود یه گردنه‌ای میرسیم بعد حدوداً 5-6 ساعت رانندگی. یه گردنه‌ای میرسیم که تا به اونجا بچه‌ها همه آستین کوتاه تنشونه و هر دقیقه کولر ماشین رو باید چک کنیم، مثلا بیرون میریم تو سایه وایسیم بستنی بخوریم، چقدر گرممونه، چه آفتاب داغیه. روی اون گردنه که پیاده میشیم بچه‌ها سورپرایز میشن، چون باید هر آنچه که کاپشن و لباس گرم با خودشون آوردن بپوشن، دیگه از اونجا بپوشن. حتی ما شده سالی که توی این اوج گرمایی که میگم مثلا گاهی میتونم 37 درجه مثلا تهران شده که به اون گردنه میخواستیم برسیم برف بوده، یعنی شب قبلش برف اومده و مثلا برنامه تغییر دادیم مثلا وسط مرداد ماه برف. آره و نه اینکه برف اومده باشه مونده باشه، اون شب برف اومده اصلا و ما چیز کردیم و ما مثلا شده که میگم برنامه رو مثلا تغییر دادیم که بچه‌ها در وایسین جاده باید باز چه باید بریم مثلا در این حد برف اومده یه سال‌های. آره بنابراین یهویی اونجا اصلا دنیا عوض میشه. شما میرسید به یکی از مهمترین در واقع مناطقی که عشایر قرقیز اونجا هستن، یک منطقه به اسم سونکول که احتمالاً ترکای ما فکر کنم میگن سخ بهش، در واقع همون سرد، یه دریاچه آب سرد، دریاچه‌ای که خب به مراتب از اون ایسیکول کوچیک‌تره ولی بازم خب وسعت زیادی داره و از اون روی اون گردنه برای اینکه ابعاد دستتون بیاد ما بالای 1 ساعت وارد دشتی میشیم که با ماشین فکر کن یک دشتی که تهشو داری میبینی و 1 ساعت با ماشین داری از وسط این دشت میری و تموم نمیشه، نمیرسی به یکی از اون حالا نزدیکای حاشیه دریاچه و تمام مدت چشت داره توی این نزدیک اون گردنه که دیگه میرسی، تمام مدت چشتو داره گله های بزرگ اسب رو میبینه، یک وسعتی که نمیتونیم وسعت رو میگم مثال بزنیم با جایی، چون نداریم جایی با اون وسعت توی ایران حداقل تا جایی که من میدونم و خیلی رویاییه، اصلا قابل وصف نیست برات بگم اونجا چند ساعت راه از جایی که از ما نزدیک 6-7 ساعت در مجموع رانندگی میکنیم متناسب با شرایط توقف و آره نمیدونم ماشین و این داستان ها. نزدیک 6-7 ساعت راه داریم و در حاشیه این دریاچه سونکول میرسیم به یک بخشی که کم کم از دور یورت های عشایر دیده میشن، تک و توک اکو کمپ هایی هم اونجا در واقع هست و یک گیت داره، من اسمشو گذاشتم گلدن گیت. از اون بالای گیت که یهو وارد میشیم اکو کمپیه که خب اکو کمپ مورد علاقه خودمه، سال هاست دیگه منو میشناسن، یک زوج جوونی به اسم مارال و عظمت
در واقع مسئول نگهداری اونجان و اکوکمپی که نومدریم اسمشه، با اختلاف از تمام اکوکمپ های اونجا خب حالا چیزی که هست در واقع، نه که من نظر شخصی رو بگم، زیباتر و با کیفیت‌تر و خب خیلی معروفتره و یه یورت‌های عشایری که اینجوری نیم دایره چیده شدن جلوی تو، دشت بازه به اندازه مثلا فکر کنم ساحل رو داری میبینی ولی اینقدر این دشت وسعت داره که مثلا 10 دقیقه یه روبی همینجوری باید پیاده روی کنی تا این دشت مطلق تا برسی به لبه این دریاچه. اینا رو که میگم خودم میدونم که مثلا تصور اینجوری میاد که حالا میگه یه چیزی دیگه مثلا اینا، ولی باید ببینیدش. یعنی اون دشت صاف سبز و اون دریاچه فیروزه‌ای رنگ رو باید ببینید. فیلم و عکساشو میذاریم آره توی یوتیوب، آره. قسمت یوتیوب حالا شاید تو پادکستونه که دارن لحظه‌ای که میرسیم یه معمولا چیز دارن، معمولا به ما میگن که بیاین اینجا مارول عظمت، یه میزی میارن که به قول خودشون برای ما ویلکامینگ داشته باشن، یه نوشیدنیایی هست کف میکنه اینا اونا برامون گاهی وا میکنن و اینا، هیچ کی حواسش نیست. یعنی همیشه اون لحظه من اینجوریه که بابا بچه‌ها بیاین دارن براتون مثلا مراسم آره ویلکامینگ اینا کف کرده ریخته بالا ترقی ترکیده بدون اغراق میگم. یعنی بچه‌ها اون لحظه اصلا هیچ کی نیست، یعنی همه اینجوری محون که کجا اینجا کجاست. اینو واقعا میگم، واقعا تا لحظات اولیه تو اصلا زبون آدم بند میاد، میگم بدون اغراق میگم که اصلا اینجا کجاست. و ما دیگه مستقر میشیم در واقع اونجا اون گروپ رو. آخه به محض اینکه میرسی میدونی مشکل کجاست. حالا مشکل که چه عرض کنم، به محض اینکه میرسی و این بعد این داستان مراسم و اینا غروب معمولا و لحظه غروب اونجا که نمیدونم عکسی داشته باشم که بتونه اونقدر اونجا رو نشون بده یا نه که اینجا ببینین، اون لحظه اصلا تو نمیدونی چیه، اصلا نمیتونی تصور بکنی تا خودت نیایی. دارم حس میکنم که اونجا نشستم دارم کایوامو میزنم سازمو، بعد آفتاب داره میره پایین صدای آره اونجا اصلا نمیدونی چیه. چقدر جذاب. خلاصه ما یه یورت نشیمن و یورت گفتم همین چادرهای دایره‌ای شکل عشایی رو میگن. من دیروز پریروز تو قشقایی ایران خودمون بودم، جالب اونها هم یورت میگن بهش دیگه، به اون حالا کمپاشون. یه یورت نشیمن و آشپزخونه‌مون داریم. مارال و تیمش آشپزای بسیار بسیار خلاق و خوش سلیقه‌ای ان. اون 2-3 شب و در واقع که اونجا هستیم فکر نمی کنم مزه‌های غذای اونجا هیچ وقت کسی فراموش بکنه، از سوپاشای محلی بگیر تا دسرایی که دارن. و هر کسی در واقع بچه‌ها یورت‌های هر بچه‌ها چیدمانی که از چیدمان انجام میدیم. یورت‌ها تختای 4 نفرن، یعنی تو هر یورت خیلی بزرگی که وجود داره 4 تا تخت مستقل از هم وجود داره و یه روشویی برای حالا دست شستن ضروری و مسواک و اینها، ولی سرویس دستشویی و حمام بچه‌ها که یکی از جاذبه‌های این یورته و برای بچه‌ها همیشه کلی جنبه فان و شوخی و خنده داره، بیرون چادر هاست. در واقع یک کانکس خیلی بزرگی که فکر می‌کنم تعریف این که میگیم یه جای زیر ساخت خوب گردشگری و داره به بهترین شکل ممکن در واقع اینا انجام دادن این تعریف و استاندارد. و این دستشویی‌ها در استاندارد به نظر من یه هتل 4 ستاره ساخته شدن با امکانات و بهداشت خیلی فوق‌العاده‌ای که دارن و سختگیری که این در واقع مدیر اصلی این یورت داره که معروف ترین شرکت گردشگری این کشوره. و به هر حال برای بچه‌ها من فکر می‌کنم گاهی اوقات از من میپرسن آدمایی که سختشونه، کمپ تا حالا نرفتن، تجربه توی طبیعت رو به خاطر مثلا مشکل دستشویی و حمام و اینا امتحان نکردن، من میشه بهشون میگم که این بهترین فرصته برای اینکه اون استانداردها براتون فراهم شده،
جای خوابتون و اینا کاملا راحت و مناسب ایدئال مثل یه هتله، ولی تجربه بودن توی ارتفاع 3000 و توی اون دشت و توی یورت عشایره در همسایگی عشایر. یه همسایه‌ای داریم که حالا فردا صبحش بچه‌ها خود من در واقع دارم منتظرم بی‌صبرانه که برم به دیدنش که حالا بهت میگم از روز بعد چه اتفاقی میفته. خب پس امروزم با رسیدن به سونکول و برنامه‌هاش تموم شد. روز 4 اقامت هم تحویل میگیرن، شام و اینا هم که همونجا میخورن و دیگه میریم واسه روز 5. آره دیگه از اونجا به بعد اولا فروش هوام که سرده دیگه. حالا بهت میگم اولا که فروشگاهی وجود نداره، چیزی نیست که کسی بخواد پولی خرج کنه، برای این پولی نیاز نداری. آنتن موبایل نیاز نداری اگه بخوای خرج بکنی. البته که متاسفانه یا خوشبختانه این کم گفتم از اونجایی که بسیار حرفه‌ایان ماهواره استارلینک دارن و جهت از پارسال کسی تماس ضروری کار ضروری داشته باشه در واقع یه مبلغ شارژ میکنه و بهش اینترنت ضروری میدن. ولی خب پیشنهاد خودم اینه که اصلا بزرگترین خطای دنیاست بخوای اون چند روزه دست به آنتن موبایل بشی. همه اینا رو میذاری کنار و اون چند روزه شما دیگه میهمان در واقع این اقامتگاهی. هوا شب که میشه بخاریای هیزومی که سوخت زغال سنگ داره باید فراهم بشه توی یورتتون، کاملا گرم و مناسبه. شب نشینی دور آتیش و اینا که فراهمه، ولی در طول روز معمولا اینجوریه که حالا خیلی خنک و ایداله، در حدی که میشه حتی با تیشرت و اینا بیای بیرون. یه سوال بپرسم از دید مسافری، البته واسه خودم هم چرا دروغ بگم میدونم آدم گردن مسافرا، دیدی توی کلبه‌های چوبی ایران مثلا یه جاهایی که بخاری هیزومی دارن یا با زغال سنگه میری مثلا میریزی یه ذره ساعت 3 صبح یخ میکنی بیدار میشی، این یه نفر داره میریزه؟ اینا سیستمشون اینجوریه که اولا اینکه عایق بندی اونا یورتا برای عشایر بوده، برای این ساخته شده که اونا گرم بمونن. دومین نکته اینه که یک آقای مسئول این کاره که 2 بار در واقع این کار رو انجام میده ولی کاملا جوابگوه. حالا ما پیش نیومده موردی که بچه‌ها بخوان اتفاقا حالا معمولا برعکسش هست که زیادی گرمشون میشه اینا، ولی به هر حال ممکنه کسی سرمایه‌ای باشه و نیاز داشته باشه که لباس در واقع گرمتری همراه خودش داشته باشه. ولی نه چیز خیلی تو این سفر فکر می‌کنم لباس گرم با توجه که مردادم دارن سفر می‌کنن، ولی همین نکته اینه که خیلی اونجا آب و هوا متغیره. ما سال گذشته توی همین منطقه شنا هم حتی کردیم با اینکه سال‌های قبل اصلا کاپشن از تنمون بیرون نمیومد. بنابراین یکی از نکات فکر کنم حرفه‌ای بودن تو این سفر اینه که حتما فارغ از اینکه مرداد ماه داری میری یا سایت رو چک کنی بگی آب و هوا چیه، حتما لباس گرم با خودت داشته باش. تجهیزات کامل. بریم واسه روز 5. خب ما 2 روز کامل دیگه از اینجا وقت داریم که به نظر من یکی از بهترین روزهای سفر رو سپری بکنیم. نه منظورم این سفر که قطعا بهترین روزهای این سفر هست، ولی از سفرهایی که همه جا رفتن به نظر من، چون یک تجربه منحصر به فردیه، از ریلکسیشن اونجا، از آرامش اونجا، از ادونچر اونجا که حالا جلوتر خواهم گفت، از مراوده با آدم‌های محلی. خب خیلی تجربه عجیبیه. ما در همسایگیمون کسی که دیگه از دوستان من شدن، در واقع یه فرزند کوچیک خیلی بانمکی دارن به اسم سفربای اولین باری که من رفتم تازه به دنیا آمده بود. الان دیگه فکر کنم 6 سالشه، نمیدونم 7 سالشه. آره قشنگ بدو میکنه و اینا. این همسایه اولین در واقع مهمونی ما خواهد بود که معمولاً به اونجا سر میزنیم. بچه‌ها گاهن لطف دارن با خودشون هدایا یا چیزی میارن برای اون خانواده. مثل هدایا اگه موقع من برای خودم میپرسم خب قطعا میخوام این سفر تجربه کنم، چی بیارم؟ آجیل بسته‌بندی کنم بیارم یا نه؟ نه معمولاً بچه‌ها از مثلا چیزهای خلاقانه مثلا چه میدونم دفتری که بشه نقاشی کرد، کتابی که بشه چیز کرد، مداد رنگی، اسباب بازی چیزای این شکلی. آره این شکلی. حالا چیز با مزه بگم، سفربای یه خواهر داره، یه نوجوونه فکر کنم 14-15 ساله است اینا. بعد بچه‌ها پارسال بهشون گفته بودم که یه دختر مثلا این سنی داره، بچه‌ها براش مثلا کلی لاک و با تصویری که دارن دیگه، لاک و مثلا نمیدونم اینجور چیزای دخترانه آورده بودن. اونجا میگفتن مهدی کاش که ما میگفتیم اسم این دختر اگه اشتباه نکنم جارقانای اسم دختر. جارقانای از هر
نمیدونم خیلی آخه ما چیز نیست، ما اینجور موقع میگیم طرف خیلی مرده ماشاءالله برای خودش، با جارقانای زنیه برای خودش ماشاءالله، یعنی یه شیرزن عشایره. جارقانای وقتی که ما میخوایم بریم اسب سواری، خب این اقامتگاه برای اینکه تعاملی با عشایر داشته باشه از اسبای این خانواده استفاده میکنه و جارقانای کسیه که اسبا رو جمع میکنه، زین میکنه، دختر 14 ساله، خفن ترین سوارکار اون منطقه است، چوپون اسباس و اصلا هیچ شباهتی با این تفلکی این لاکار اینجوری نگاه میکرد، اصلا احتمالاً فکر کرده که با اینا میتونه رو حیوان دامش مثلا علامت بذاره. آره من میکنن دامدارا این کارو. البته که اینا خیلی هاشون چون عشایری ان که نیمه کوچرو ان، یعنی خیلی وقتا یه موقع از سالم تو زمستون تو روستا زندگی میکنن، اینا به هر حال یه وجهه اونوری هم جارقانایی داره قطعا توی شهر و اقتضای سنش، ولی به هر حال خیلی اون لاکر رو قشنگ نگاه نمیکرد به نظر من. بچه البته براش تزیینات بدلی اینا آورده بودن، میدونستم که خوشحال میشه چون همیشه اون لباس فرمت عشایری و پسرونه سوارکاری و اسبسواری نداره. ولی یه سال چیز شده بود، یعنی اصلا من شوک شدم، ما رفتیم اومدیم دیدم که داره میلنگه، گویا اسب خوردم زمین چند دقیقه پیش. البته گفت از اسب خوردم یه ذره چیزا، چون تصویر میاد که مثلا انگار با من صحبت کرده. این دختر و کلا بچهای اون عشایر اینقدر خجالتی و حیا، یعنی حیا دارن که شما هر چقدر باشون بخوای حرف بزنی یا باشون عکس بگیری سرشون رو بالا نمیارن، یعنی خیلی سخته ارتباط گرفتن رو باش. یه عکس ازش دارم که سرش هم دیگه خیلی با من چون دوست شده و مثلا بعد چند سال من کلی براش مثلا پارسال بهش یه پاور بانک داده بودم، گفتم اینجا به کارت میاد دیگه، تهش یه سرش کوچولو آورد بالا. حالا عکسشو اینجا میتونی بچه‌ها نشون بدیم. ولی به هر حال مهمون این خانواده ایم و وقت میذاریم اون روز رو با اعضای این خانواده. بچه ها میرن میان چون همسایه بغلمونن که برامون بلا فاصله معمولا مامان خونه مشغول درست کردن همون قضیه که داشتیم میگفتیم کیمیزه. کیمیز نمیتونی بگی شیر اسبه، نمیتونی بگی دوغ اسبه. اینه که داستان اینه که شیر اسب چربی خیلی بالایی داره و گویا نمیشه به خودی خود نگهداری و مصرفش کرد، یعنی اصلا سیستم گوارشو به هم میزنه. بنابراین اینا طی یه پروسه‌ای میجوشوننش و اینو چیز میکنن، اینو یه چیزی تبدیل میکنن به یه طعمی بین شیر و دوغ. بسیار گرون قیمته، با ارزش مهمترین منبع درآمد این هاست، یعنی نیست که فکر کنی اینا از فروش حالا نمیدونم اسب و گوشتش و اینا هست اینا، ولی نه اونقدر. ولی این کیمیز ماده‌ای که در واقع اینا میفروشن به شهر، چون نگهداری طولانی هم نمیشه، خیلی سریع باید برسه تو شهر و حالا به فروش برسه و خب کیمیز همیشه اونجا هست و به راه دیگه. یه سوال میشه اونجا اسبشون همینجوری مستقیم شیر؟ آره الان می‌خواستم همینو بگم. خودشون معتقدن که بسیار مغذی این داستان و یه وقتایی که میریم میبینیم مثلا عمه خانم اگه اونجا زندگی میکنه، خواهرزاده‌هاش یا برادرزاده‌هاش از شهر اومدن، بچه‌های شهرشون رو آوردن برای اینکه فقط اونجا اون لحظه از اسب که میدوشن شیر بخوره، چون معتقدن که خیلی برای بدن اینا مفیده و در آینده و بزرگ شدن سیستم نمیدونم ایمنی بدن اینا رو چیز میکنه. اینا خیلی اعتقاد خیلی جذابه. و از این جذاب‌تر اینه که داستان پروسه دوشیدن اسب خیلی متفاوته. خب همه ما که علاقه‌مندیم به طبیعت دیدیم مثلا توی زندگیمون، یا نمیدونم مثل من توی روستای پدریم همیشه رفتم و دیدم که بز میدوشن، گاو اسب. اول اینکه خب شاید در اون ذات موجودش در مثلا دراز مدت به اندازه اینا شاید به نظر من اهلی نشده که با این موضوع شاید کنار بیاد. بنابراین خیلی پروسه پیچیده و سختی داره و از طرفی هم خب خیلی براش احترام قائلن و براشون مهمه در واقع این مردم. اسبی که میخوان بدوشن به هیچ عنوان اجازه نمیدن که ما خیلی نزدیک بشیم، یعنی از یه فاصله باید واسیم اگه میخوایم عکسی بگیریم تماشا بکنیم و اینا، چون میگن وقتی نزدیک تر بشین بلا فاصله این اسب استرس میگیره و اجازه نمیده که در واقع شیرش دوشیده بشه. و خب حالا نکته دوم اینه که ارتفاع این اسب خیلی زیاده، یعنی اون خانم مثلا زانو میزنه، یه فرمت خیلی خاصی دارم از تصاویرش که اون خانم زانو میزنه، سطل رو میذاره روی پاهاش، یه پای اسب رو خم میکنن معمولا با یه تیکه دستمال موقت اینجوری میبندن که اسب حرکت نکنه و اینجوری هم که من دیدم اینجوری نیست که مثل گاویه و مثلا چه 20 کیلو توی روز از یه اسب بدوشن، مثل این که خیلی چندین بار در روز ولی مقدارهای کمتر.
در واقع این اسب رو میدوشه و بعدش هم که پروسه جوشیدنش و بعدش دیگه فراهم شدن کیمیز که لذت بخش تجربه، یه چیزی بین دوغ و شیر و با یه طعمی هم که احتمالاً چون با آتیش پخته شده دودی شکل و ایناست، یه چیزی طعم این چنینی داره. مهدی من فکر میکنم آدما این سبک سفر رو باید در عمرشون حداقل یک بار تجربه کنن و اگه این کار نکنن یه چیزی رو، یه نعمتی رو از دست دادن. ما خیلی نزدیکیم به قرقیزستان. آره قرقیزستان من خودم گفتم، البته که سالهای گذشته خدا رو شکر خیلی شکل گرفته و اون سال اولی که من رفتم سفارت انقدر برای سفیر عجیب بود که منو دعوت کردن سفارت، یعنی چون گفتن تنها ویزایی که برای قرقیزستان گرفته میشه، خب کوههای در واقع قله‌های مرتفع خیلی معروفی داره، ما دوستان کوهنوردمون سالیان سالی که اونجا سفر میکنن و یکی هم ترانزیت جاده، ولی تور گردشگری این چنینی اون سال اول گویا خیلی نبود، چون اصلا کنسول دعوت کرد ما رفتیم سفارت، براشون جالب بود که تو در واقع داری اینجا تور میاری یا پیش عشایرشون میری، و اینکه خب گردشگریشون هم اونقدر اون سال پیشرفت نکرده بود. ولی الان همین برای تایید حرف تو، خب این سفر برای من پررنگ‌ترین بخش در واقع سفرها که سعی می‌کنم انتقالش هم بدم به همسفران و بگم این تجربه‌ای که باید به دست بیاریم ارتباط با آدم هاست. طبیعت‌های زیبا خیلی جاها دیدیم، خیلی جاها رفتیم، سایت‌های تاریخی، همه چیز خیلی زیاده و خیلی جذابه، هر کدوم جای خودشو داره، ولی ارتباط با آدم هاست که از یاد آدم ها نمیره. من همیشه میگم که من حالا این کشور خیلی هم سایت تاریخی نداره، ولی به هر حال با احترام داستان گردشگری تاریخی و همه جاذبه هاش، حالا خیلی سلیقه من نیست ولی به هر حال خب خیلی دوست دارم. آره، ولی همیشه مثال میزنم میگم که شما اگر یه کشوری برید مثل آسیای شرقی پر معبد، مثل اروپا پر کلیسا و یا جاهای دیگه، من حاضرم مثلا بگم 3 سال بعد بیام ازتون بپرسم، بگم بچه اون برجی که مثلا توی قرقیزستان رفتیم اسمش چی بود، یا مثلا اون کلیسایی که فلان جایی اسمش چی بود، بعید میدونم کسی یادش 3 سال بعد چه مسافر داریم انتهای تور بهش میگم بچه اونجا که به شوخی، بچه اونجا که رفتیم اسمش چی بود، تاریخچه‌ش هم بگو. آره این قضیه هست، ولی الان توی این کمد دارم اتفاقا، چون پارسال یه همسفری به من هدیه داد که اینا رو میبری سال بعد ببر برای فلان خانواده. من پارسال فراموش کردم، امسال با خودم میبرم به زودی روزهای آینده. همیشه از من سراغ میگیرن مهدی سفربای خوبه، خانواده سفربای چطوره، جارگونای چطوره، یا تو سفرهای دیگه اگه پیش خانواده سر میزنیم، من همیشه میگم تا آخر عمر خاطرات اون مهمونی خونه سفربای و اون غذا رو محال یادتون بره. ارتباط با آدم ها خیلی مهمه و تو این سفر خب فرصت این قضیه هست. شما این که میتونی سر بزنی، قدم بزنی، مهمون خونهشون بشی، باشون گپ بزنی، تجربه خاصه. آره، در کنار اون طبیعت فوق العاده و این داستانا، آره این به نظرم تجربه منحصر به فردی که توی قرقیزستان آره هست. ما اون روز رو معمولاً با در همسایگی این خونه در این پیاده روی تا حاشیه دریاچه سر میکنیم، غروب میبینیم. خیلی وقتا بچه‌ها اصلا نیازی نیست، یعنی من گاهی اوقات میگم بیایم جمع شیم برای مدیتیشنی، ولی اصلا نیازی به این داستان نیست، یعنی اینقدر فضا آره سراسر آرامشه که روز اولش اونجوری سر میرسه و نهایتا میرسیم به روز آخر، روز ششم در سونکول، آره روز ششم. خب ما این 2 روزی که اونجاییم بودیم در واقع گذشتیم، بچه‌ها همینجوری که مهدی پس کی، چون تو تمام مدت داری این اسبا رو می‌بینی، گاهی اوقات توی همون تصویری که اول قصه بهت گفتم نشستی، این اسبا میان میرن، اینا بودو کردن، گاهی اوقات مه میاد، اصلا این چیز رویایی میشه، اینا رو می‌بینی و فارغ از این که از سوار هستی، یعنی تجربه داری، بلد نیستی، واقعا دوست داری امتحان بکنی. خب این روزیه که ما قراره که به یه سری عشایر دیگه سر بزنیم، ولی نه با پای پیاده، با اسب. اسب ها به دلیل اینکه اینها دیگه خب فکر میکنم که رو دستشون به قول خودمون توی دنیا نیست، از این سوارکارا و از این آدمایی که تربیت کننده اسبن و در واقع حرفه‌ای توی داستان اسب سواری، اسب‌هایی که حالا به حال حالت حیوانه ولی به حال اسب همه
در واقع کنترل شدن، سواری میدن به راحتی، آدم ها میتونن سوارشون بشن. فضا طوریه که خیلی خیلی جذاب این داستان، میطلبه اصلا من فکر میکنم اینجا کسی که ولی بلد نیست میتونه سوار شه. آره، نکته اینه که یه آموزش در واقع چند دقیقه اونجا در واقع خودم با اون دوستای محلی حرفه‌ای که اونجا هستن به بچه‌ها در واقع میدیم، نکات لازمش رو میگیم. هر کسی که دوست داره میتونه یه دور کوچولو بزنه، خودش رو آماده ببینه برای این در واقع گشت امروزمون و دهان اسب رو بگیره و با گروه راه بیفته. اما اگر کسی هستش که دیگه خیلی میترسه یا اصلا تجربه نداره یا به حال خودم احساس کنم که ممکنه به لحاظ فیزیکی لازم باشه در واقع کنترل بشه و اینها، یکی از اون محلی‌ها در واقع این اسب ایشون سوار میشه و کنترل اون اسب و دهنه اسب دست اون آدمه و اون محلی دیگه اون اسب رو رها نمی‌کنه، همراه خودش میبره و همراه خودش میاره. یعنی کافیه که این آدم فقط خودش رو اسب بشینه و لذت ببره از در واقع 1%. حالا همینجوری دارم میپرسم 1% اگه کسی بخواد پیاده بیاد شدنیه. الان همین میخوام بگم دیگه. نکته آخر میمونه که کسی بخواد در واقع اصلا کلا سوار اسب نشه، خب اون مسافت طولانی که میریم نه اذیت میشن در واقع. ولی بوده کسی که اصلا دوست نداشته به هر دلیلی اصلا سوار اسب بشه و یا هر چیزی، خب برای اون ویو پوینتی که ما داریم میریم تا هر جاشو دوست داشته باشه میتونه پیاده روی کنه و اون تایمی که ما نیستیم رو میتونه از اون فضا و همون اشایری که اونجا هستن در واقع استفاده کنه. و بوده بچه‌هایی که اصلا دوست نداشتن به هر دلیل سوار اسب بشن و در واقع اونجا کنار به جایی که حالا اون خانواده دیگه‌ای که ما داریم میریم دورتر در واقع به دیدنش با اسب، همونجا مونده و از اون فضا استفاده کرده. ولی به هر حال ما با اسب راهی تپه‌های مشرف به این کمپ میشیم. روی اون تپه‌ها عکس دارم، فکر میکنم دیگه اوج لذت بچه هاست وقتی که از اون بالا تو میبینی که با اسب توی همچین دشتی اومدی روی اینجا وایسادی و اون روی اون تپه دیگه ویو در واقع اون تمام اون دریاچه است. قابل توصیف نیست اینا رو اصلا فکر میکنم که خیلی بخوام بگم اجحاف شده در حق اونجا اون لحظات. و بعد از نهایتاً 2-3 ساعت از سواری که کار سختی هم هست و خسته کننده و انرژی میگیره، ما از خانواده های عشایری که در مسیرمون هستن دیدن میکنیم. معمولاً مهمون یکیشون میشیم، مهمون دوتاشون میشیم، باز دوباره اونجا به رسم این خانواده ها همیشه این سفره رنگین برپاست. کلا این گفتم رسم این کشورها هست که میان وعده های زیادی میخورن این خانواده ها. به خاطر همین و خب مهمان نواز هم هستن مسلما، به خاطر همین به محض اینکه مهمون میرسه نه با اصلا هماهنگی قبلی، همون لحظه یه گروه میبینن که داره با اسب از اینجا عبور میکنه، در یورتشون بازه، سفرهشون پهنه، بلافاصله بدونی که سوال بکنی یا نه لیوان کیمیزو به دستت میدهن. آره، و اون مربا و نمیدونم چیزی که در رسم اوناست و نون محلی و کره ایوانی و این داستانم که همیشه دیگه احساس میکنم تو ماه بعد که قرار سفر تجربه کنم 10 کیلویی قرار چاق شم. آره این اتفاق فکر کنم میفته. و ما اون روز من گاهی اوقات به بچه‌ها میگم بچه‌ها بیایم خودمون یادآوری کنیم کجاییم. ما تو ارتفاع 2-3 هزار متریم توی یه دشت و دریاچه سبز و فیروزه‌ای قشنگ و با اسب اومدیم مهمونی. یعنی همیشه حال و هوای بچه‌ها رو دیدم وقتی که از اون خانواده می‌خوایم خداحافظی کنیم و برگردیم، حال و هوای بچه‌ها رو دیدم و یه وقتایی اینجوریه که میگم دیگه شد دیگه، اون چیزی که می‌خواستی شد. وقتی چش بچه‌ها رو می‌بینیم و ذوقشون و اون تجربه‌ای که به دست آوردن، فکر می‌کنم که به لحاظ محتوای اون سفر و تجربه اون سفر تیکش می‌خوره. تجربه‌ای که نمیدونم بگم چند تا آدم تو دنیا امتحانش کردن و یا چقدر فرصتش پیش میاد برای آدم که تو با اسب بری مهمونی، دیدن عشایر، اون چیزا رو بخوری و تجربه بکنی و گپ بزنی باهاشون و بعدم برگردی تو یورت عشایر دوباره بخوای بخوابی. آره ما برمیگردیم و غروب آخرمون در سونکول در واقع پایان بخش این پارت ما از سفر سونکول خواهد بود و میریم سراغ روز هفتم. آره روز هفتم ما مسیر رو برمیگردیم. خب توی اون تایمی که توی اون چیز هستیم، توی اون سونکول هستیم، بچه ها معمولا مرتب یه سوالی میکنن که این درچه ماهی داره یا نداره.
این دریاچه یه بخشایش که مثل این که خیلی نه یا اصلا مثل این که اجازه ماهیگیری داده نمیشه بهش و اینا، ولی یه رودخونه ها و بخشایی داره که محلی از ضلع مقابلش گویا ماهیگیری میکنن و حالا دریاچه های دیگه ای که اطراف هست، چون خب کشور پر آبیه خیلی زیاد. ما تو راه برگشتمون یک منطقه هستش که پر از ماهی کبابی کنار خیابونی مال این دریاچه. ناهار اون روزمون معمولا این ماهی کبابه و برگشت ما به هتلمون در بیشکک در پایتخت. در واقع روز هفتم کلا تو مسیر برای چند ساعت تو راهی؟ ما روز برگشتمون ساعت معمولا اصلا بعد صبحونه که 8 صبح اینا راه میافتیم، 8 و 9 صبح راه میافتیم، 3 و 4 بعد از ظهر میرسیم پایتخت. خب هتل اتاقا رو تحویل میگیریم و یه بازار صنایع دستی نزدیک هتلمون هست. فکر میکنم که چون روز اول سفر معمولا نمیریم اونجا، هم مرکز خریدیه در واقع کنارش و مرکز خرید مدرنیه، همین که یک طبقهش بازار صنایع دستیه. معمولا روز اول نمیریم اونجا چون معتقدم بچه‌ها بذارین تا آخر سفر بره ببینید چه تصویری از این سفر آره تو ذهنتون میمونه که بشه یادگاری اون سفرتون. و اونجا دیگه تایمیه که بچه‌ها برای خرید سوغاتی دارن و برای اگر خریدی چیزی بخوان بکنن و اینها و یا یه صنایع دستی این کشور بخوان بگیرن در واقع داریم. و نهایتاً شام و هتل استراحت که صبح خیلی زود باید راهی فرودگاه بشن. سوغاتی هم همیشه برای بچه‌ها چیزی که تو ذهنشون میمونه به نظر من تصویری که از یه مرد قزاق میتونید قرقیز میتونید داشته باشین یا حالا خانم هاشون. خب کلاهای خیلی خاص و عجیبی دارن، یعنی بچه‌ها خیلی وقت علاقه‌مندن از اون کلاهای قرقیزا چه زنونش چه مردونش تهیه بکنن. چیزی که خودم خیلی وقتا به بچه‌ها پیشنهاد میدم اینه که هر مرد قرقیزی که سوار اسب میشه یه حالت چیزم داره ها، یعنی بخوام بگم یه شلاق اینجای چکمش هست برای اسب سواری و حالا جالب اینه که خیلی استفاده هم نمی‌کنن برای سوارکاری، اینقدر مهارت دارن که نیاز به زدن اسب ندارن و این فقط اینو تو هوا تکون میدن، ولی به اون شلاق میگن قمچه. و تصویری که برای من همیشه از قرقیزستان و از مردای قرقیز هست اون چکمه پوشای قمچه به دستن و همیشه گاهی اوقات به بچه‌ها میگم بچه بهترین سوغاتی که اینجا میتونید ببرید اون قمچه است. بچه‌ها خیلی وقتا یه قمچه از قرقیزستان میگیرن و به یادگاری با خودشون میبرن. چقدر جذاب، چقدر جذاب. سفر قرقیزستان ما روز 8 کی پروازشه؟ متناسب با ساعت‌های پرواز. گاهن صبح خیلی زوده و یعنی بامداد قبل صبحانه اصلا بچه‌ها باید چک اوت بکنن برن فرودگاه. به خاطر همین شب آخر خب دیگه زودتر میرسیم هتل استراحت میکنن که صبحش احتمالاً با یه کوله‌بار زیادی از خاطراتی کمی متفاوت، چون خیلی متفاوت خیلی وقتا تصویر ما از سفرها میگم سایت‌های تاریخیشونه، یه وقتایی مثلا کوهستانه، یه وقتایی نمیدونم ساحل و دریا و جزیره است، ولی فکر میکنم که قرقیزستان یک تصویر منحصر به فردی و به آدم و برای سفر میده. خیلی پیش اومده آدمایی هستن که میگن ما قبلش گفتیم قرقیزستان میخوایم بریم چیکار بکنیم چی داره و بعدش نظرشون کاملا عوض میشه که یک کشوری با چه طبیعت فوق‌العاده و بکریه. چه تجربه های خاصی. آره چه تجربه های خاصی. مهدی ممنونم ازت. حالا قطعا که قراره این فیلمو بذاری تو یوتیوب. آره منم میذارم. این قسمتشو دوست داشتی خودت هم بذار، دوست داشتی فقط هم میذارم. واقعا میخوام ازت تشکر کنم. مهدی جزو آدماییه که سالهای سال داره سفر میکنه. مهدی پارسا از بچه‌هاییه که خیلی متخصصه در کارش، تورهای ادونچری و سبک متفاوتی که تجربه محور واقعیه و همیشه به همه کمک کرده که توراشون رو اجرا کنن، اطلاعات داده و واقعا امیدوارم این سبک فیلم گرفتن ادامه پیدا کنه ان شاءالله. به کمک تو. دلم من تنبلم تو این چیزا خیلی زیاد، ولی یه سورسی بشه اصلا مهدی. این لطف تو باید ازت تشکر کنم که بر منو در واقع پوش کردی برای این کار
و میدونم دقیقاً این که به کمک تو و این همتی که تو کردی که من این کار رو انجام بدم بچه هم خیلی بتونن استفاده بکنن. مهمون هم داریم میرم ببینم بعداً فکر کنم قراره داستان اون چکمه ها و این مجسمه های این ورا همه اینا رو داشته باشیم. مرسی ازت. خوش خورم باشید. دمت گرم. مرسی. سریع مهمون این خانواده این چند ساعتی سریع بهشون بزنیم. بله اسباتون اونجا ببندین بیاین. هلو. دریاچه زیبای سانکول مثل این نگین فیروزی توی این دشت بی انتهاست.